Now, I want you guys to pay attention because there's going to be guys on the street like this size or bigger. شما میگن شاید این مثل اشخاص یا این مثل آدم قوی را دستر سرکان ببینید دستر سرکان ببینید Watch what he does to me. آدم خاطر میگم من امروز شما رو نشان میدم که این چه قسم افسلمان برای خدمت نشان میده که ما با شما یاد بگیریم شما بکنید And watch what I try to do to him. جالب میگه چیزی را که ما مقصد ما بکنیم اینجا خب شما متوجه Okay? بکنید Okay. Oh my God. ببینید